این دیالوگ از سریال نقطه چینه. اگه یادت اومد بگو. میگم بامشاد هفته 7 روزه. مفهوم الان هفته 7 روزه. خب میدونم اگر میدونی الان تو اینو؟ اگر میدونم شنبه، یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه، شنبه. این شد الان 8 تا. بام شد هفته 7 روزه. خب این برای اینکه یه روزش تاکید دیگه اگر بامشاد هفته 7 روزه. شنبه، یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه، شنبه. این شد دوباره 8 تا. چرا شد 8 تا؟ خب میگم برای اینکه یه روزش سرکار میشیم اضافی برای خدایا چرا نمیمیری؟ چرا تموم نمیشی؟ بامشاد من چیکار کنم از دست تو آیکیو؟